شرز قصه قصه صندوق پسته آی دست جوون آب روون کمر خمیده چرا رنگت پریده بزن شب و دستی اگر نشد یه دستی دیشب تو باغ لنبه من و فاتی کس قلمبه آخ هی میزدیم تلمبه یه کلان سر رسید گفت بذارم کس پری یا ببرم کلان تری گفتم بیا بذار کس پری آخ کس شمالو تا خانه منم رفتم تو آفتاب آب گیرم را افتادن جسم من جوان و دیگه کس را این غیر کمر